این عکسی از کارخونه بیدستان که تو 10 کیلومتری جاده قدیم کرج قزوین فعلی قرار داره. نزدیک به 80 سال پیش توی این کارخونه یه مدل نوشیدنی الکلی تولید میشد که کم کم بین مردم به عرق سگی معروف شد و هنوزم که هنوزه اسم عرق سگی به عنوان یکی از پرمصرف‌ترین نوشیدنی‌های الکلی بین مردم رواج داره. با ما همراه باشید تا متوجه بشیم اسم عرق سگی از کجا اومده و سرنوشتش به کجا رسیده. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. اون زمان که این کارخونه ساخته شد اسمش میکده قزوین بود و اولین کارخونه ای تو ایران بود که نوشیدنی‌های الکلی تولید میکرد و صاحباش چند نفر یهودی بودن که مردم قزوین بهشون میگفتن جهود. سال 1312 بود که با شراکت این 3 نفر یهودی به اسمهای نعمت الله مسنن، ارسطو صالحی و رحیم سیمانتوب این کارخونه تو زمینی به مساحت 20,000 متر مربع ساخته شد و محصولات تولیدی اون شراب، انواع لیکور و عرق، کنیاک، ودکا و همینطور الکل سفید، طبی و صنعتی بود. کارخونه میکده تو محدوده شمالی خیابون سعدی امروزی قزوین قرار داشت. قزوین تو دوره قاجار 9 تا دروازه داشت که یکیش این دروازه‌ای که عکسش رو می‌بینید، دروازه شیخ آباد. این محله به گوی میدان یا به زبون محلی به قوی میدان معروف بود و تو دوره قاجار پر جمعیت ترین محله شهر قزوین بود. تو دوره پهلوی اول برای نوسازی محله دروازه شیخ آباد رو خراب کردن. مسیر رودخونه فصلی بازار رو تغییر دادن و بعد هم احداث خیابون سعدی شروع شد. خیابونی که البته ساختنش به مشکلات زیادی خورد و خیلی زمان برد و حتی روزنامه صدای قزوین تو شهریور 1340 تو اعتراض به وضعیت نامناسبش نوشت: هر کس بخواد به سمت نیستی بره شبها از میون کوچه‌های شهر به خصوص کوچه کنار رودخونه قدیم که اسمشو خیابون سعدی گذاشتن پیاده یا حتی با ماشین حرکت کنه تا ببینه جون سالم به در میبره یا نه. با شروع احداث خیابون سعدی و تخریب دروازه شیخ آباد، یکی از بناهایی که تو محدوده شمالی این خیابون قرار گرفت کارخونه میکده بود. خب از اصل داستان دور نشیم، برگردیم سر میکده و محصولاتش. قبل از هر چیزی اینو بگیم، همونطور که همتون میدونید عرق یه نوع از نوشیدنی‌های الکلی دستساز ایرانیه که از کشمش تولید میشه و از معروف‌ترین نوشیدنی‌های الکلی ایران بوده و هست و خیلی هم مصرف کننده بالایی داره. عرق سگی الکل بیشتری نسبت به نوعای دیگه عرق داره و به اصطلاح سنگین تره. مقدار الکلش هم معمولاً بین 45 تا 55 درصده. تو سالهای اولیه تأسیس میکده قزوین این محصول کارخونه که عکسشو میبینید به اسم عرق میکده از کشمش تولید میشد و به خاطر اینکه روی باندرول شیشش عکس سگ شکاری بود تو فرهنگ عامه به عرق سگی معروف شد. مقدار الکلش بسیار زیاد بود و بوی خیلی تندی داشت و میگن بسیار هم گیرا بوده. به خاطر همین صفت عامیانه بعدها آرم اونو عوض کردن، ولی تو فرهنگ ایران و ایرانی عرق سگی موند که موند. تو سال 1330 مواد اولیه مورد نیاز این کارخونه یعنی انگور عسکری، بیدانه و شاهی از باغستان قزوین، تاکستان و همدان تامین میشد. مصرف شرکت میکده تو سال 1500 خروار انواع انگور و 2500 خروار کشمش بیدانه و عسکری بود. میگن که 1,200,000 بطری هم خروجی یا همون محصولش بوده. گفتیم که این کارخونه تو شمال محله‌ای ساخته شد که بهش میگفتن گوی میدان و محله پرجمعیتی هم بود. بوی تفاله‌های انگور و کشمش تو سطح محله باعث اعتراض اهالی شده بود و بهداشت عمومی و سلامت مردم هم به خطر انداخته بود. از طرف دیگه فعالیت این کارخونه مورد اعتراض قشر سنتی و مذهبی قزوین هم بود. با ادامه پیدا کردن اعتراضات کارخونه میکده در میانه دهه 50 به محله جدیدش تو جنوب روستای بیدستان منتقل شد و محل قبلی هم به عنوان انبار و کارگاه تولید شراب مورد استفاده قرار گرفت.
با اوجگیری انقلاب اسلامی بعد از ظهر 9 دی 57 تظاهراتی تو شهر قزوین برگزار شد و به طور کلی شهر متشنج بود که تو جریان این تظاهرات یه سینما، مشروب فروشی و چند شعبه بانک به آتیش کشیده شد و تو همون روز کارخونه میکده قزوین هم مورد حمله قرار گرفت و در آتش سوخت. کمی بعد با پیروزی انقلاب تولید مشروبات الکلی توی این کارخونه به طور کامل متوقف شد و این مجموعه مصادره شد و در اختیار بنیاد مستضعفان قرار گرفت و فعالیت تازه خودشو تحت عنوان شرکت مواد غذایی و الکل بیدستان با تولید الکل صنعتی و مواد غذایی شروع کرد. همچنین بخشی از محوطه اون تو خیابون سعدی تو سال 62 به سپاه واگذار شد و تأسیسات سابق میکده هم در اختیار تأمین اجتماعی قرار گرفت. در نهایت شرکت بیدستان تو تیر ماه سال 65 در پی درخواست آیت الله باریکبین امام جمعه وقت قزوین و موافقت آیت الله خمینی به حوزه علمیه واگذار شد و از اون زمان تا حالا در اختیار این حوزه است. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.